خب برای دوخت این آستین فانتزی بچه‌ها ما احتیاج داریم که دم مچمون 2 تا 3 برابر مچ اصلیمون باشه. برای پاکدوزیش دوخت 2 پیچ استفاده می‌کنیم. دوخت 2 پیچ رو اگه بلد نیستین اینه که اول 1 سانت به سمت داخل تا میزنید و لبه کار رو دوخت میزنید. بعد اضافه دوختتون رو قیچی میکنید به اندازه‌ای که من 2-3 میل بیشتر نمونده باشه و بعد دوباره اون 2-3 میل رو هم تا میزنید و یه دوخت دیگه میزنید که پاکدوزی بشه. بستگی به نوع جنس پارچه‌ای که دارید کار میکنید 2 تا 3 برابر دور مچتون در نظر بگیریم برای گشادی دم مچ کافیه، چون بیشتر از اون دیگه حجم خیلی زیادی میشه. بعد از اینکه دوخت دوم رو هم زدیم ببینید به این شکل تمیز دوزی هم از داخل هم از بیرون یکسان انجام میشه. از لبه مچتون به اندازه 8 سانت بیایید به سمت بالا. این 8 سانت دل بخواهه میتونید 5 تا 8 سانت بیایید بالا. 3 سانت اول رو دوخت نمیزنید. بعد از 3 سانت شروع میکنید 1 دور دوخت میزنید. باز دوباره به خط پهلو قبل از اینکه 3 سانت برسید دوختتون رو قطع میکنید. این میشه دوخت اول چین ما چینمون رو با 2 تا دوخت اینجا انجام میدیم. با فاصله 2 سانت از دوخت اول یه دوخت دیگه انجام میدم. باز همینطور 3 سانت اول رو دوخت نمیزنم. بعد از 3 سانت میذارم و دوخت دوم رو انجام میدم. بچه‌ها چینی که با 2 تا دوخت انجام میشه اگر یه مقدارم بینش فاصله بدید خیلی کار رو زیباتر میکنه تا چینی که با یه دوخت انجام میشه. ببینید 2 تا دوخت. نکته مهم دوم اینه که وقتی که میخواید با چند ردیف دوخت چین انجام بشه حتما باید نخ‌ها رو بچه‌ها همزمان بکشید، نه اینکه یکی رو بکشید بعد برید سراغ اون یکی. 2 تا نخ رو همزمان میگیریم میکشیم و شروع به چین دادن کار میکنیم. یه حالتی مثل کشدوزی ایجاد میشه برامون، خیلی چین خوشگل و یک دست و زیبایی به شما میده. اگر از یک سمت براتون سخت بود میتونید یه مقدار از یک سمت چین بدین، بعد برید یه مقدار از سمت دیگه کار چین بدین و همزمان 2 تا نخ رو با هم دیگه بکشید و به این شکل. در نهایت هم باید بعد از اینکه چین دادین این قسمت چین خورده کار شما حدوداً 15 سانتی متر بشه، منهای اون 3 سانت اول و آخر کار. یه نوار به عرض 8 سانت به طول 70 سانت. بهتره که رنگ کار اصلیتون نباشه، یعنی رنگ آستینتون نباشه خودش رو نشون بده. اول کار رو به صورت تیز دوخت میزنم و بعد با فاصله 1 سانت از لبه کار دوخت میزنم، میام به اندازه 10 تا 15 سانت وسط کار رو باز میذارم، دوباره ادامه کار رو دوخت میزنم تا انتها، باز دوباره انتهای کار رو هم بچه‌ها تیز میکنم. اون قسمت اضافه کار رو اول با قیچی برش میزنم و کار رو برمیگردونم. من از ساتن استفاده کردم برای این تیکه بند کار که هم جلوه قشنگتری به لباس میده هم زیباتره. خیلی ضخیم انتخاب نکنید این نوار رو. ببینید اتو زدم و برگردوندم. از قسمتی که چین رو شروع کردم فقط دوخت میزنم تا انتهای چین، یعنی باز اون 3 سانت اول کار رو بچه‌ها دوخت نمیزنم. بالا و پایین این نوار 3 سانتی رو دوخت میزنم کامل روی اون 2 تا خط چینم رو بپوشونه، یعنی دیده نشه. برای همین گفتم با فاصله 2 سانت چین ها رو بدوزید که کامل زیر این نوار 3 سانتی مخفی بشه اون خط چین. ببینید دوخت میزنم تا انتهای چین، باز اون 3 سانت رو باز میذارم. 2 تا دوخت بزنید، هم پایین کار رو دوخت بزنید هم قسمت بالای این نوار رو دوخت بزنید که کاملا روی آستینتون بخواد. میبینید من با رنگ مختلف نوار رو انتخاب کردم، خیلی زیباتر میشه و خیلی بیشتر خودش رو نشون میده. بعد از اینکه این نوار رو دوختید میرید سراغ درز پهلوی آستینتون. درز پهلوی آستین رو تا انتها نمیدوزید. 3 تا 4 سانت بالاتر از این نوار شروع میکنید و تا انتهای کار دوخت میزنید. مثل اینکه وقتی میخواین دگمه بدوزین بچه‌ها سر مش رو باز میذارید که راحت تر دست داخل بره، همون شکل سرش رو باز میذارم و مابقی درز آستین رو ببینید تا بالا با فاصله 1 سانت 1 سانت و نیم دوخت میزنم. لبه مچ رو هم ببینید اون قسمتی که بازه پاکدوزی میکنید، 2 دور برمیگردونید به سمت داخل و دوخت میزنید لبه کار رو برای اینکه پاکدوزی بشه. میتونید نوار اوریب هم از جنس خود پارچتون
برش بزنید و برای پاکدوزی از نوار استفاده کنید. همین شکلی هم میتونید بچه‌ها دوخت بزنید کار رو به این حالت و پاکدوزی انجام بدید. بعد از اینکه لبه کار رو هم پاکدوزی انجام بدید، آستین شما تمام خیلی آستین خوشگلی به شما میده، فوق‌العاده راحت دیگه. نه جادوگمه لازم داره برای کسایی که جادوگمه براشون سخته، نه دگمه لازم داره. این بند کار دگمه و جادوگمه رو برای شما انجام میده. چین دم آستینتون به خاطر اون دو ردیف چینی که دادید خیلی خیلی زیباتر وای میسته روی دستتون و اون نواری که روی کار میدید اگر رنگش هم مخالف رنگ آستینتون باشه خیلی جلوه قشنگتری میده. به این حالت ببینیم با یه گره ساده کار دگمه جادوگمه رو براتون انجام میده. امیدوارم آموزش امروزم براتون مفید بوده باشه. با لایک و کامنت هاتون حتما به هم انرژی بدین و کانال ما رو به دوستاتون معرفی بکنین. دوستتون دارم. تا آموزش های بعد.